خدایا دین فرستادی عمل که نکردی، به ما گفتی اخلاق دین روش گوش که نکرد، گفتی اعتقادات دین، گفتی بیا با من حرف بزن، ما نیومدی، گفتی بیا حرف منو گوش کن، نیامدی، گفتی با من مناجات نمی کنی، گفتم نه، گفتی از بودنت با من خوشحال نمیشی. خدا گفت 1/10 اون خوشی که با دیگران داری هنگام به گورخند نمیتونی 1/10 از اونو با من داشته باشی تو روز، نه 100، نه 1000. شد یه نیمه شبی به خاطر من بلنشی 2 دقیقه با من حرف بزنی، چند تا شبا تا نیمه شب با دوستات گفتین و خندیدین، چقدر داستانهای دنباله‌دار و رمان‌ها و مجلات رو خوندی، یه شب شد تو تنهایی که هیچکی نبود قرآن منو وا کنی بگی خدا یه چند کلمه‌ای با من حرف بزن، کلام تو رو میخوام بخونم. شد من که نکردم، هیچ کدوم این کارا نکردی، خب از جا تکون نمیخوری، باشه اب نداره، بازم من میام پیشت. ایها الناس قد اقبل الیکم، مردم اومد به سوی شما، شما که تکون نخوردی، حالا ماه خدا اومد به سوی شما. شهر رمضان، رمضان میدانید یعنی چی؟ از حضرت سوال میکنن این ماه رو چرا رمضان نامیدن؟ رمضان یعنی چی؟ حضرت فرمودن به خاطر که یرمض فیه الذنوب، گناه ها درش آب میشه، ذوب میشه. رمضان اون شدت حرارت رو میگن، شدت حرارت. منتها این شدت حرارت رمضان برای این نیست که منو بسوزونه، اومده گناه های منو بسوزونه که بعدن خدا آتیش منو نسوزونه. بعد فرمود رمضان اسمی از اسمهای خداست. خدایا تو آمدی پیش من به وسیله ماهت شهر رمضان. آی مردم خدا اومد، آی مردم این دفعه خدا با پیغمبرش نیومد، پیغمبر نفرستاد، این دفعه با ماهش اومد. خدا اومد. ما خیلی با خدا بد حسابی کردیم، خیلی بد بودیم، ملت فرار کنید خدا داره میاد. نه اومده این 30 روز با هیچ کی کار نداره، اومده بالبرکت و رحمت و المغفره، اومده ببخشه شما رو، اومده ببخشه، اومده به زندگی برکت بده.